أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. امروز به ذکر غزوه خندق یا غزوه احزاب می پردازم که در سال 5 هجری برابر با فوریه و مارس 627 میلادی رخ داد. در قرآن کریم درباره این جنگ به این صورت اشاره شده است: اعوذ بالله من الشیطان الرجیم یا ایها الذین آمنوا اذكروا نعمة الله عليكم إذ جاءتكم جنود فأرسلنا عليهم ريحا وجنودا لم تروها وكان الله بما تعملون بصيرا إذ جاءوكم من فوقكم ومن أسفل منكم وإذ زاغت الأبصار وبلغت القلوب الحناجر وتظنون بالله الظنونا هنالك ابتلي المؤمنون وزلزلوا زلزالا شديدا وإذ يقول المنافقون والذين في قلوبهم مرض ما وعدنا الله ورسوله إلا غرورا وإذ قالت طائفة منهم يا أهل يثرب لا مقام لكم فارجعوا ويستأذن فريق منهم النبي يقولون إن بيوتنا عورة وما هي بعورة إن يريدون إلا فرارا ولو دخلت عليهم من أقطارها ثم سئلوا الفتنة لآتوها وما تلبثوا بها إلا يسيرا ولقد كانوا عاهدوا الله من قبل لا يولون الأدبار وكان عهد الله مسؤولا قل لن ينفعكم الفرار إن فررتم من الموت أو القتل وإذا لا تمتعون إلا قليلا قل من ذا الذي يعصمكم من الله إن أراد بكم سوءا أو أراد بكم رحمة ولا يجدون لهم من دون الله وليا ولا نصيرا قد يعلم الله المعوقين منكم والقائلين لإخوانهم هلم إلينا ولا يأتون البأس إلا قليلا أشحة عليكم فإذا جاء الخوف رأيتهم ينظرون إليك تدور أعينهم كالذي يخشى عليه من الموت فإذا ذهب الخوف سلقوكم بألسنة حداد أشحة على الخير أولئك لم يؤمنوا فأحبط الله أعمالهم وكان ذلك على الله يسيرا يحسبون الأحزاب لم يذهبوا وإن يأتي الأحزاب يودوا لو أنهم بادون في الأعراب يسألون عن أنبائكم ولو كانوا فيكم ما قاتلوا إلا قليلا لقد كان لكم في رسول الله أسوة حسنة لمن كان يرجو الله واليوم الآخر وذكر الله كثيرا ولما رأى المؤمنون الأحزاب قالوا هذا ما وعدنا الله ورسوله وصدق الله ورسوله وما زادهم إلا إيمانا وتسليما
من المؤمنين رجال صدقوا ما عاهدوا الله عليه فمنهم من قضى نحبه ومنهم من ينتظر وما بدلوا تبديلا ليجزي الله الصادقين بصدقهم ويعذب المنافقين إن شاء أو يتوب عليهم إن الله كان غفورا رحيما ورد الله الذين كفروا بغيظهم لم ينالوا خيرا وكفى الله المؤمنين القتال وكان الله قويا عزیزا. ای مردم، این ترجمه چنین است که ای کسانی که ایمان آورده اید، نعمت خداوند را به یاد آورید زمانی که لشکرها به سوی شما آمدند. پس ما باد سختی علیه آنها فرستادیم و نیز لشکرهایی فرستادیم که شما آنها را نمی دیدید و خداوند بیگمان بر هر آنچه انجام می دهید ناظر و آگاه است. آنگاه که آنها از بالا و پایین به سوی شما آمدند چشمانتان خیره شد و دلها به حنجره ها رسید و گمانهای گوناگونی درباره خداوند می کردید. در آنجا مؤمنان دچار آزمون شدند و به لرزه های سختی افتادند و آنگاه که منافقان و کسانی که در دلهایشان بیماری بود گفتند خداوند و رسولش جز فریب وعده‌ای به ما ندادند. و آنگاه گروهی از آنها گفتند ای اهل مدینه، دیگر جای ماندن برای شما نیست، پس بازگردید. و برخی از آنها از پیامبر اجازه خواستند و گفتند بیشک خانه های ما ناامن است. در حالی که آنها ناامن بودند آنها تنها قصد فرار داشتند و اگر از هر سو بر آنها یورش می بردند و از آنها خواسته می شد که فساد کنند بدون درنگ این کار را می کردند بجز اندکی، در حالی که پیش از این با خداوند عهد کرده بودند که پشت نمی کنند و پیمان خود را به خداوند دادند و عهدی که با خداوند بسته شده حتما مورد پرسش قرار می گیرد. بگو هرگز فرار کردن شما سودی نمی دهد. اگر از مرگ یا قتل بگریزید و در این صورت سودی جز اندک نخواهید برد. بپرس چه کسی می تواند شما را از دست خداوند نجات دهد اگر اراده کند به شما ضرری برساند یا در حق شما رحمت کند؟ و آنها جز خداوند هیچ سرپرست و یاری دهنده‌ای نخواهند یافت. خداوند از میان شما کسانی را که از جهاد باز می دارند و به برادرانشان می گویند به سوی ما بیایید خوب می شناسد و آنها جز اندکی برای جنگ حاضر نمی شوند. در برابر شما بخل ورزند. پس چون وقت ترس فرا رسد آنها را می بینی که به سوی تو نگاه می کنند. چشمانشان در حالت ترس می چرخد مانند کسی که بر او حالت مرگ چیره شده است. اما وقتی ترس از بین می رود با زبانهای تیز خود شما را اذیت می کنند و در کار نیک بخل می ورزند. اینها کسانی هستند که به حقیقت ایمان نیاوردند. پس خداوند اعمالشان را ضایع کرد و این کار بر خداوند بسیار آسان است. آنها گمان می کنند که لشکرها هنوز نرفتند و اگر لشکرها بازگردند آنها از روی حسرت می خواهند که کاش در میان بادیه نشینان در بیابانها بودند و از شما خبر می گرفتند و اگر در میان شما بودند جز اندکی نمی جنگیدند. بیگمان برای شما در رسول خدا الگویی نیکو است. برای هر کسی که به خدا و روز قیامت امیدوار است و خداوند را بسیار یاد می کند. و هنگامی که مؤمنان لشکرها را دیدند گفتند این همان چیزی است که خداوند و رسولش به ما وعده داده بودند و خداوند و رسولش راست گفتند و این امر بر ایمان و فرمانبرداری آنها افزود. در میان مؤمنان مردانی هستند که بر سر عهدی که با خدا بسته بودند وفا کردند. پس برخی از آنها به عهد خود وفا کردند و برخی هنوز منتظرند و آنها هرگز در رفتار خود تغییری ندادند. این بدان سبب است که خداوند به صادقان پاداش صداقتشان را دهد
و اگر بخواهد منافقان را عذاب کند یا توبهشان را بپذیرد. بیشک خداوند بسیار بخشنده و بارها رحم کننده است. و خداوند کسانی را که کفر ورزیدند با خشمشان به گونه‌ای بازگرداند که هیچ خیری به دست نیاوردند و خداوند برای مؤمنان در جنگ کافی بود و خداوند بسیار نیرومند و کامل در غلبه است. این ترجمه آیه هایی از قرآن کریم است. در مورد علت نامگذاری این جنگ باید گفت که این نبرد به جنگ خندق نیز معروف است، زیرا مسلمانان برای نخستین بار برخلاف سنت عرب با حفر خندق به دفاع پرداختند. همچنین این جنگ به نام جنگ احزاب شناخته می شود، چرا که قرآن کریم این نام را به کار برده است. احزاب جمع حزب به معنای جماعت و گروه است، چون در این جنگ گروه‌های مختلف عرب برای حمله به مسلمانان متحد شدند. به آن جنگ احزاب گفته شده است. علت آن نیز این است که در ربیع الاول سال 4 هجری قبیله یهودی بنو نضیر به دلیل پیمان شکنی، شورش و طرح نقشه برای قتل حضرت محمد صلی الله علیه و آله و سلم از مدینه تبعید شد. با اینکه مجازات این قبیله شورشی و پیمان شکن می توانست بسیار شدیدتر باشد، اما پیامبر اکرم صلی الله علیه و آله و سلم با عفو، گذشت و رحمت آنها را تبعید کردند. بنو نضیر با تمام دارایی‌های خود به خیبر در نزدیکی مدینه مهاجرت کردند. تنها 4 ماه گذشت که این قوم ناسپاس و اهل توطئه نقشه‌ای هولناک علیه پیامبر اسلام و مسلمانان طراحی کردند که هدف آن نابودی کامل مسلمانان بود. بر اساس این نقشه حیی بن اخطب رئیس بنو نضیر که به دلیل کینه و دشمنی شدید با اسلام به ابو جهل یهود معروف شده بود، به همراه تعدادی از سران قومش به مکه رفت و با ابو سفیان و دیگر رهبران قریش دیدار کرد. حیی به قریش گفت: ما با شما هستیم و قصد داریم که محمد صلی الله علیه و آله و سلم و یارانش را به کلی نابود کنیم. برای همین به نزد شما آمده ایم تا همگی با هم علیه محمد صلی الله علیه و آله و سلم و یارانش معاهده کنیم. مشرکان قریش که از پیش در پی چنین فرصتی بودند و جنگ‌های بدر و احد را به راه انداخته بودند، اما نتوانسته بودند به اهداف خود دست یابند، از این پیشنهاد به وجد آمدند. زخم‌های انتقام بدر و شکست و شرمساری احد بار دیگر در آنها زنده شد. ابو سفیان رهبر قریش با استقبال از بنو نضیر گفت: شما به خانه خودتان آمده اید و از میان همه ما بیشترین محبت را به کسی داریم که در دشمنی با محمد به ما کمک کند. پس از گفتگو 50 نفر از قریش و یهود در کنار خانه کعبه پرده آن را گرفته و با هم قسم خوردند که از یکدیگر حمایت کنند و در دشمنی با محمد صلی الله علیه و آله و سلم متحد شوند تا او و یارانش را به کلی از بین ببرند. پس از تصمیم گیری و تعیین زمان برای یک حمله بزرگ به مدینه، ابو سفیان با هیئتی از بنی نضیر به سوی دیگر قبایل عرب رفت که تشنه به خون مسلمانان بودند و پیش از این چندین حمله ناموفق انجام داده بودند. ابتدا به قبیله بنی غطفان رفتند که در میان قبایل عرب به شجاعت معروف بود و به ویژه در دشمنی با مسلمانان شهره بود. یهودیان بنی غطفان را به جنگ با رسول خدا صلی الله علیه و آله و سلم دعوت کردند و به آنها وعده دادند که خرماهای خیبر را برای 1 سال به عنوان پاداش به آنها خواهند داد و همچنین افزودند که قریش مکه نیز در این امر با آنها همراه است. به این ترتیب بنی غطفان نیز حمایت خود را اعلام کرد
و ضمانت 6,000 نیروی جنگی را داد. سپس این گروه یهودی به قبیله بنی سلیم رفتند. این قبیله نیز پیش از این نیت حمله به مسلمانان را داشت، اما در حملات قبلی خود شکست خورده بود. با آگاهی از این اتحاد بزرگ، آنها نیز با خوشحالی به حمایت از این طرح پرداختند. هنگامی که این قبیله از این حمله بزرگ و اتحاد نظامی آگاهی یافت، با خرسندی تمام حمایت خود را اعلام کرد. به همین ترتیب قبیله بنو فزاره به رهبری سردارشان عینه نیز برای جنگ با رسول خدا صلی الله علیه و آله و سلم آماده شدند. عینه قبیله دوست خود بنو اسد را نیز به این جنگ دعوت کرد و سردار بنو اسد طلیحه اسدی نیز این دعوت را پذیرفت. علاوه بر این قبایل بنو مره و بنو اشجع نیز به نیروی انسانی این جنگ افزوده شدند. تمامی این قبایل به شجاعت و دلیری خود در سراسر عرب شناخته شده بودند. در این باره حضرت میرزا بشیر احمد می نویسد که قریش مکه و قبایل نجدی مانند غطفان و سلیم پیشتر از مدتها پیش تشنه به خون مسلمانان بودند و هر روز در فکر حمله به مدینه بودند، اما تا کنون موفق نشده بودند تا نیروهای خود را به صورت یک پارچه علیه اسلام جمع کنند. اما زمانی که قبیله بنی نظیر یهود به دلیل خیانت و فتنه انگیزی از مدینه تبعید شدند، سران آنها این رفتار شایسته و مهربانانه را که پیامبر صلی الله علیه و آله و سلم با آنها داشت فراموش کرده و با بی‌ادبی تمام تلاش کردند تا به انتقام این مهربانی تمامی نیروهای پراکنده عرب را گرد هم آورده و به نابودی اسلام بپردازند. چون یهودیان به خوبی می دانستند که در این گونه نقشه‌ها و توطئه‌های مفسدانه ماهرند، تلاش‌های خرابکارانه آنها مؤثر واقع شد و قبایل عرب به صورت یک پارچه علیه مسلمانان به میدان آمدند. از میان سران یهود سلام بن ابی الحقیق، حیی بن اخطب و کنانه بن الربیع به ویژه در این فتنه انگیزی نقش فعال داشتند. این فتنه‌گران پس از خروج از وطن جدید خود خیبر به دوره قبایل حجاز و نجد پرداختند و ابتدا به مکه رسیدند، جایی که با قریش همکاری کردند و حتی تا آنجا پیش رفتند که گفتند دین شما که شرک و بت پرستی است از دین مسلمانان بهتر است. سپس به نجد رفتند و قبیله غطفان را با خود همراه کردند و شاخه های این قبیله مانند فزاره، مره و اشجع را نیز برای پیوستن به این اتحاد آماده ساختند. با تحریک قریش و غطفان، قبایل بنو سلیم و بنو اسد نیز به این اتحاد ضد اسلامی پیوستند و از سوی دیگر یهودیان با ارسال پیام به قبیله بنو سعد آنها را نیز برای کمک به خود به صفوفشان اضافه کردند. علاوه بر این اتحاد بزرگ، قریش تعدادی از قبایل اطراف خود را که تحت فرمانشان بودند نیز با خود همراه کردند. پس از تمام این آمادگی ها، این قبایل خونخوار صحرا با هدف نابودی مسلمانان به سوی مدینه حمله ور شدند و تصمیم گرفتند تا زمانی که اسلام را از روی زمین محو نکنند به خانه های خود باز نگردند. حضرت مصلح موعود رضی الله عنه در این باره می‌فرمایند: دو قبیله یهودی که به خاطر شورش، فساد و طرح‌های قتل از مدینه تبعید شده بودند، بخشی از بنی نظیر به سمت شام و بخشی دیگر به سمت خیبر که در عرب یک مرکز بزرگ یهودی و شهری قلعه دار بود، هجرت کردند. در خیبر بنی نظیر شروع به تحریک مردم عرب علیه مسلمانان کردند. مردم مکه پیش از این نیز دشمن مسلمانان بودند و نیازی به تحریک بیشتر نداشتند. به همین ترتیب قبیله بنو غطفان از نجد
که در میان قبایل عرب اهمیت زیادی داشت، نیز در دوستی با مکه و دشمنی با اسلام آمادگی نشان داد. یهود علاوه بر تحریک قریش و غطفان، قبیله های بنو سلیم و بنو اسد را نیز علیه مسلمانان برانگیختند و قبیله بنو سعد که حلیف یهود بود را نیز برای همراهی با کافران مکه آماده کردند. پس از آماده سازی های طولانی، همه قبایل قدرتمند عرب یک اتحاد بزرگ تشکیل دادند که شامل مردم مکه، قبایل اطراف مکه، قبایل نجد و مناطق شمالی و یهودیان بود. این قبایل به طور مشترک یک لشکر بزرگ برای حمله به مدینه آماده کردند. جزئیات مربوط به حرکت قریش و سایر قبایل برای این جنگ و تعداد آنها به شرح زیر است. قریش مکه با 4000 نفر تحت فرماندهی ابوسفیان به راه افتادند. فرماندهی سوار نشان بر عهده خالد بن ولید بود. در دارالندوه که محل شورای قریش بود، پرچم را عثمان بن طلحه برافراشت که بعدها اسلام را پذیرفت. آنها با خود 300 اسب و 500 شتر همراه داشتند. بنو سلیم با 700 نفر به قریش پیوستند که زیر نظر ابوسفیان بن عبد شمس بودند. بنو اسد تحت فرماندهی طلیحه بن خویلد روانه شدند و بنو فزاره با 1000 نفر به رهبری عین بن حسن حرکت کردند. بنو اشجع با 400 نفر به رهبری مسعود بن رخیله و بنو مره با 400 نفر تحت فرماندهی حارس بن عوف مری به میدان آمدند. بنو غطفان وعده داده بودند که 6000 سرباز به جنگ خواهند فرستاد و یهودیان نیز بیش از 2000 نفر نیروی ذخیره را آماده کرده بودند تا در مرحله آخر حمله ضربه نهایی را وارد کنند. به این ترتیب تعداد کل شرکت کنندگان در این جنگ بنا به برخی روایات حداقل 10,000 نفر و طبق برخی دیگر نزدیک به 24,000 نفر بود. تمام این نیروها تحت فرماندهی ابوسفیان بن حرب بودند که این نبرد بزرگترین عملیات نظامی تاریخ عرب تا آن زمان به شمار می رفت. حضرت میرزا بشیر احمد در این باره می فرمایند: تعداد لشکر کافران این چنین برآورد شده است که از 10,000 تا 15,000 نفر و برخی روایات نیز تا 24,000 نفر تخمین زده شده است. حتی اگر برآورد 10,000 نفر را صحیح بدانیم، باز هم این تعداد برای زمان خود بسیار بزرگ بود و احتمالاً قبلا در تاریخ جنگ‌های قبیله‌ای عرب چنین تعداد زیادی در یک جنگ شرکت نکرده بودند. فرماندهی کل لشکر به عهده ابوسفیان بن حرب بود و تمام تجهیزات خوراکی و جنگی به اندازه کافی فراهم شده بود. این لشکر در ماه شوال سال 5 هجری معادل فوریه و مارس 627 میلادی به سمت مدینه حرکت کرد. حضرت مصلح موعود رضی الله عنه بیان می کنند: مورخان مختلف تعداد این لشکر را از 10,000 تا 24,000 نفر تخمین زده اند، اما به نظر می رسد که نتیجه اجتماع تمام قبایل عرب نمی تواند تنها 10,000 سرباز باشد و تخمین 24,000 نفر
صحیح تر است. حتی اگر کمتر از این تعداد باشد، این لشکر به طور قطع بین 18 تا 20 هزار نفر خواهد بود. مدینه در آن زمان یک قصبه کوچک بود و حمله همه عرب به چنین قصبه‌ای حمله‌ای غیر معمولی بود. تعداد مردان مدینه که شامل پیرمردان، جوانان و کودکان بودند به سختی به 3000 نفر می رسید. در مقابل لشکر دشمن بین 20 تا 24 هزار نفر بود و تمام آنها جوان و آماده به جنگ بودند. به طور قطع لشکر کافران شامل 20 هزار یا بیشتر از آن تمامی جوانان و سربازان ماهر بودند، در حالی که کل مردان مدینه با احتساب کودکان و ناتوانان به سختی 3000 نفر بودند. بنابراین با توجه به این شرایط، اگر تعداد لشکر مدینه را 3000 نفر فرض کنیم، تعداد دشمن باید 40,000 نفر در نظر گرفته شود، زیرا هیچ گونه مقاومتی در مقابل آنها وجود نداشت. و اگر تعداد لشکر دشمن 20,000 نفر باشد، تعداد سپاهیان مدینه تنها باید 1500 نفر در نظر گرفته شود، چرا که شامل افراد ناتوان نیز بود. حضرت میرزا بشیر احمد در این باره می‌فرمایند: کفار با نیت جنگی به سمت مدینه پیشروی می‌کردند و خبر این حرکت به حضرت محمد صلی الله علیه و آله و سلم رسید. در این شرایط حضرت محمد صلی الله علیه و آله و سلم تصمیم به حفر خندق گرفتند. اطلاعاتی که به پیامبر اکرم صلی الله علیه و آله و سلم رسید نشان میداد که قریش و یهود در حال برنامه ریزی برای حمله به مدینه هستند. به همین دلیل پیامبر صلی الله علیه و آله و سلم صحابه را جمع کرده و درباره نحوه مقابله با این حمله مشورت کردند. اکثر صحابه بر این نظر بودند که دفاع در داخل مدینه مناسب تر است. در این جلسه حضرت سلمان فارسی رضی الله عنه مشورتی ارائه دادند که در زمانهای قدیم در فارس در مقابل نیروهای سوارخیز خندق حفر می کردند تا از عبور دشمن جلوگیری کنند. این پیشنهاد به نظر پیامبر اکرم صلی الله علیه و آله و سلم مناسب آمد و تصمیم بر این شد که در اطراف مدینه خندق حفر شود. بعضی از کتب سیرت نیز بیان می کنند که تصمیم به حفر خندق تنها به دلیل مشورت حضرت سلمان فارسی رضی الله عنه نبود، بلکه خداوند این روش را به پیامبر اکرم صلی الله علیه و آله و سلم الهام کرده بود، زیرا حفر خندق برای عربها کاملا ناآشنا و جدید بود. هنگامی که ابو سفیان با لشکری عظیم به سمت مدینه حرکت کرد و هیچ مقاومتی از طرف اهل مدینه مشاهده نکرد، با غرور و تکبر به پیشروی ادامه داد. اما هنگامی که به نزدیکی مدینه رسید و خندق 5 کیلومتر طولانی و 9 فوت عمق را دید، شوکه شد. این خندق به اندازه‌ای عمیق و وسیع بود که حتی اسب‌ها نیز نمی توانستند از آن عبور کنند. ابو سفیان که از عبور از خندق ناتوان بود و احساس شکست و ناتوانی می کرد، به پیامبر اکرم صلی الله علیه و آله و سلم نامه‌ای نوشت و در آن با
قسم به لات، عزا، اساف، نائله و هبل گفت که تا زمانی که نام و نشان شما را نابود نکنم بر نخواهم گشت. اما اکنون می‌بینم که شما از مقابل ما دوری می‌کنید و اطراف خود را با خندق پر کرده اید. حضرت میرزا بشیر احمد رضی الله عنه در این باره می‌فرمایند ابو سفیان با تحقیر و تهدید به پیامبر اکرم صلی الله علیه و آله و سلم نامه‌ای نوشت و گفت کاش می‌دانستم این روش دفاعی که شما به کار برده اید از چه کسی یاد گرفته اید. حتی اگر ما به عقب برگردیم باید به یاد داشته باشید که روزی مشابه روز احد که در آن زنان شما نیز کشته خواهند شد دوباره در راه است. در پاسخ به این تهدید پیامبر اکرم صلی الله علیه و آله و سلم نامه‌ای به ابو سفیان نوشت و فرمود نامت را دریافت کردم و میدانم که همیشه در غرور و تکبر نسبت به خداوند متعال بوده ای. این که تو از لشکر بزرگت برای نابودی ما صحبت می کنی این کار به حکم خداوند متعال است که میان تو و ناپاکی‌هایت حائل شده است. خداوند متعال خودش تصمیم خواهد گرفت که تو و همراهانت نام لات، عزا، اساف، نائله و هبل را فراموش خواهید کرد و روش خندق کنی که به آن اشاره کرده ای به من از طرف خداوند متعال الهام شده است. حضرت محمد صلی الله علیه و آله و سلم ادامه دادند و فرمودند ای بنو غالب احمقها به یاد داشته باشید که روزی خواهد آمد که شما به یاد خواهید آورد که این خندق را چه کسی پیشنهاد داده و در آن روز تمام خدایان شما مانند لات و عزا و هبل نابود خواهند شد. انشاءالله پیروزی از آن ما خواهد بود. این نامه به وضوح نشان می دهد که تصمیم به حفر خندق تنها به مشورت حضرت سلمان فارسی رضی الله عنه نبوده است بلکه به طور مستقیم از طرف خداوند متعال الهام شده بود. به هر حال این تصمیم نیز از جانب آنها بود، اما خداوند متعال این روش را به شما آگاهی داد. جزئیات باقی مانده را انشاءالله در آینده توضیح خواهم داد. در حال حاضر احمدی های پاکستان را به ویژه در دعاهای خود به یاد داشته باشید. احمدی های پاکستانی نیز باید توجه خاصی به دعا و صدقات داشته باشند. خداوند متعال آنها را حفظ کند و از شر مخالفان نجات دهد و شر شریران را به خودشان بازگرداند. به طور کلی برای بهبود دنیا نیز دعا کنید تا خداوند متعال جهان را از فتنه و فساد حفظ کند. آمین. الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونؤمن به ونتوكل عليه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له ونشهد أن لا إله إلا الله ونشهد أن محمدا عبده ورسوله
عباد الله رحمكم الله إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون اذكروا الله يذكركم وادعوه يستجب لكم ولذكر الله أكبر